سلام، به بوکیش نازلی خوش اومدین. آماده این با هم بریم به بزرگترین نمایشگاه کتاب دنیا؟ امسال من برای اولین بار رفتم به فرانکفورت بوخمسه یا همون نمایشگاه کتاب فرانکفورت که بیشترین تعداد ناشر و بازدیدکننده رو در بین نمایشگاه‌های دنیا داره. تا فرانکفورت 1-2 ساعتی با قطار راه بود. صبح زود راه افتادیم، توی ایستگاه یه قهوه گرفتیم و از اونجا راه افتادیم به سمت نمایشگاه. محل برگزاری یه چیز شبیه نمایشگاه بین‌المللی خودمونه و بیشتر ایونت‌های مهم اونجا برگزار میشه. فکر کنم به خاطر همین اهمیتش فاصله‌اش از ایستگاه مرکزی زیاد نبود و ما تصمیم گرفتیم تا اونجا رو پیاده بریم. حدوداً 20 دقیقه راه بود. اول نقشه نمایشگاه رو گرفتیم. بعد رفتیم وسایل اضافه‌مون رو تحویل کلاک روم بدیم که متاسفانه به ازای هر آیتم 3 یورو میگرفتن. من فکر می‌کردم ما همون اول صبح رفتیم خلوت باشه ولی اصلا اینطور نبود. مخصوصا اولین سالن که بخش فانتزی، رمانس و نو ادالت بود. تقریبا جلوی هر غرفه یه صف طولانی تشکیل شده بود. من خودم خواننده حرفه‌ای این ژانرها نیستم ولی حس و حال این غرفه‌ها رو دوست داشتم. سعی کرده بودن متناسب با ژانر دکور کنن. کلی کارت پستال و بوکمارک از آرت‌های این کتاب‌ها می‌فروختن. و البته بهشت مانگا خون‌ها هم بود. کلی مانگا و کلی غرفه هم برای آرت ورک‌ها و اکسسوری‌هاشون. قسمت بعدی که می‌خوایم با هم ببینیم سالن سوم نمایشگاه. بخش‌های آموزش، هنر و معماری، گردشگری، مذهب و برای من از همه مهمتر ادبیات کودک توی این سالن بودن. پر از غرفه‌های رنگی با حس و حال واقعا خوب که بیشترشون یه فضایی هم داشتن برای نشستن و ورق زدن کتاب‌ها یا صحبت کردن دربارش. حالا بریم سراغ خریدای من از نمایشگاه. من خریدای کمی کردم و همونجوری که از دستم مشخصه فقط از بخش کودک خرید کردم که اگه یه کوچولو منو بشناسین از این بابت تعجبی نمی‌کنین، چون اصلا کتاب کودک واسه من یه چیز دیگه است. یعنی خودم هم نمیدونم جریان چیه، اما همیشه به این فکر می‌کنم که اگه یه جهان موازی وجود داشته باشه من حتما اونجا شغلم تصویرسازی کتاب کودکه. این 2 تا کتابی هم که از نمایشگاه خریدم زیباترین تصویرسازی ها رو دارن واقعا. حالا یه کوچولو از هر کدوم رو بهتون نشون میدم. اول بیاین از این 2 تا شروع بکنیم. اینا مال یه مجموعه بودن که داستان‌های کلاسیک رو تصویرسازی کرده بود و البته خلاصه کرده بود برای مخاطب کودک و نوجوان و من این 2 تا رو ازش خریدم. یکی اینه، آلیس در سرزمین عجایب، و دومی هم رومئو و جولیت از شکسپیر. خیلی خوشگلن. نمیدونم درست توی دوربین مشخص بود یا نه. حتی از همین جلدشون هم مشخصه که چقدر تصویرسازی‌های بامزه‌ای دارن. خیلی خوش رنگ و لعاب و واقعا دوست داشتنی. این یه مجموعه 4 تایی بود فکر می‌کنم. آلیس در سرزمین عجایب، رومئو و جولیت، غرور و تعصب و باغ مخفی که من تصویرسازی این 2 تا رو بیشتر دوست داشتم. اینا رو گرفتم و بذارین حالا یه دقیقه یکیشو باز کنم یه کوچولو بهتون نشون بدم در چه قالبیه. اینجوری از توی این قابش در میاد.
بعد به این شکل آکاردئونی میگن، چی میگن؟ پایین تصاویر هم متن داره که البته کوتاهه چون خب داستان خلاصه شده است و خب به زبان آلمانیه. این صفحه اولش هم راهنمای تصویری شخصیت هاست. خیلی هم اتفاقی پیدا کردم اینا رو ها. همونجور که داشتیم توی اون سالن کودک گشت میزدیم، من چشم خورد به یه غرفه کوچولوی بامزه که از قضا هیچ کس اون لحظه توش نبود. بعد صرفا برای اینکه از اون خلوتیش سوء استفاده کنم و برم شروع کنم کتابا رو ورق زدن، تصویرسازیاشون رو تماشا کردن، رفتم توی غرفه. مسئول غرفه هم یه خانم بانمکی مهربونی بود که کلی تحویلمون گرفت، بهمون کارت پستال و بوکمارک داد. بذارین نشونتون بدم. این کارت پستال رو من عاشقش شده بودم واقعا. بعد همینجوری که با خیال راحت وایساده بودیم کتاب ورق می‌زدیم، نقاشیاشو نگاه می‌کردیم، من چشم خورد که توی یه قفسه‌ای اون طبقه پایینش یه کارتونی هست که روش یه کاغذ چسبوندن، روش نوشتن که اینا هر دوتاش 10 یوروه. بعد معلوم نبود که توی اون کارتون چیه ها اینا بود، ولی هر کدوم اینجوری به بغل چیده شده بودن. بعد من فضول رفتم درش آوردم، دیدم که اینا چه جلدای خوشگلی دارن و قیمت پشت جلد هر کدوم هم 10 یورو. حالا نمیدونم کم مونده بود، رو دستشون پات کرده بود، چی بود، داشتن هر دوتاشو 10 یورو میدادن. خیلی خوشحالم انقدر شانسی پیداشون کردم، واقعا دوست داشتنیان. این آقای رومئوشون هم شبیه سیوروس اسنیپ جوانه. توی این سالن غرفه‌ای هم بود مختص ادبیات کلاسیک، ناداستان، کمیک و مانگا، لوازم التحریر یا حتی بورد گیم. چند جا هم فضای مصاحبه و گفتگو آماده کرده بودن و از قبل برنامه‌هاش رو اعلام می‌کردن. یکی از نشرایی که توجه منو جلب کرد این بود. بیشتر کتاب‌هاش از ادبیات کلاسیک بودن اما با یه فرق کوچولو. مثلا بیاین مجموعه شرلوک هولمز این نشر رو با هم ببینیم. این نسخه که من برداشتم نسخه تصویرسازی شده کتابه. یعنی سعی کردم بعضی از المان‌های داستان که قابل شبیه سازی بودن رو مثل نامه‌ها یا عکس‌ها یه نسخه فیزیکی ازش درست کنن و داخل کتاب بذارن. کیفیتشون هم خوب بود به نظرم. حس می‌کنم ایده بامزه و آسونی بود برای اینکه قشنگ بکشن رو قیمت کتاب. شاید یه وقتی یه دونه‌ش رو خریدم. تو چند غرفه دیگه هم محصولات خلاقانه کتابی دیدم. یکیش غرفه لگو بود که به جای لگوهای معمولی ترکیبی از کتاب و پازل بودن. مثلا این پازل سالن عمومی گریفیندور بود با مینی فیگور هری و رون و هرماینی. این یکی انتشارات هم خیلی چیزای باحالی داشت. کلی پازل داشت که از داستان‌های معروف الهام گرفته شده بودن. مثلا یه پازل توی دنیای کتاب‌های ویرجینیا وولف یا اون یکی توی جهان شرلوک هولمز.
چند تا پازل خیلی جالب هم از دنیای آگاتا کریستی داشت با کلی نشونه از معماهایی که خانم مارپل یا پوآرو توی داستان‌ها حل می‌کردن. یا مثلا یه سری بازی کارتی داشت درباره عاشقانه‌های کلاسیک. مثلا این یه بازی حافظه بود که باید شخصیت‌های رمان‌های جین آستین رو به پارتنرهاشون وصل می‌کردی. خب حالا بریم سراغ این یکی که واقعا در قلب من جا داره. خیلی جالبه که من این رو هم اتفاقی پیدا کردم. یعنی دوباره تو همون بخش کودک من یه غرفه‌ای دیدم که خیلی نورش خوب بود و خیلی بزرگ و دلباز بود و توش خیلی خلوت بود. بعد به دوستم گفتم بیا بریم تو این غرفه که تو از من فیلم بگیری، چون که تا اون لحظه من هر چی فیلم ضبط کرده بودم از نمایشگاه یه سری فوتج خیلی بی‌دقت و سریع بود که از روی کتابا گرفته بودم، به خاطر اینکه انقدر همه غرفه ها شلوغ بود، پر از آدم بود، برای احترام به حقوق اونها نمیتونستم یه فیلم بگیرم که حالا خودم هم یه جوری توش جا بدم، چون اونا هم تصویرشون میافتاد توی فیلم. برای همین ما رفتیم اون غرفه فقط واسه اینکه فیلم پر کنیم عملاً. بعد همجوری داشتم میگشتم خیلی با لذت و خوشنودی شروع کردم کتابا رو باز کردن که دیدم آقا من زبون داستانا رو متوجه نمیشم. اونجا بود که تازه فهمیدم چرا این غرفه خلوت‌تر از بقیه غرفه هاست. غرفه‌ای که من رفته بودم توش مربوط به یه نشر هلندی بود که حالا بعدن که سرچ کردم اسمشو متوجه شدم بزرگترین ناشر ادبیات کودک توی زبان هلندی همین نشره. برای همین یه ذره خورد تو پرم، گفتم که ای بابا من الان متوجه نمیشم این داستانا چیه و اینا. همینجوری سرسری 2 تا کتاب دیگه برداشتم، تصاویرشون رو نگاه کردم، واقعا هم قشنگ بودن. بعد خیلی اتفاقی چشم خورد به این، اولا به خاطر تصویر روی جلدش. بازش کردم، شروع کردم حالا نگاه کردن، چون از شانس خوبم کتاب برای 3 سال به بالا نوشته شده و متنش خیلی کم بود و تصاویرش گویا بودن. فهمیدم که داره تو داستان چه اتفاقی میفته، به راحتی تونستم داستان رو دنبال کنم و خیلی منو به خودش جذب کرد. احتمالاً شما هم الان با دیدن نقاشیاش همون حس اون موقع من داشته باشین. خلاصه من انقدر نقاشیای این کتاب تو دلم جا باز کرد و انقدر داستانش بامزه و نرم و ناز بود که گفتم بابا من میخوام این کتاب بخرم، اصلا زبانش برام مهم نیست، یه کتابم به زبان هلندی داشته باشم تو کتابخونم مگه چی میشه. بعد میخواستم برام کتابو حساب کنم، یه دقیقه دادمش دست دوستم و اون اولین چیزی که توی جلد کتاب توجهش رو جلب کرد اسم نویسنده بود که خب فکر میکنم خیلی طبیعی باشه، منم همیشه بعد از اینکه اسم کتابو نگاه میکنم اسم نویسنده رو نگاه میکنم، ولی فکر کنم چون این دفعه فهمیده بودم همه کتابای این غرفه هلندی زبانش، دیگه متنا رو اصلا نگاه نکرده بودم. برای همین وقتی داشتم شیفته این کتاب میشدم اصلا خبر نداشتم خانم غزال بیگدلو داستانش رو نوشته و تصاویر معرکش رو نقاشی کرده. خیلی خوشحالم به واسطه این کتاب و این نمایشگاه با هنرش آشنا شدم، چون واقعا کارش فوق‌العاده نیست. قسمت بعدی که می‌خوایم ببینیم سالن 4 که شروع بخش بین‌الملل نمایشگاه بود. خیلی کشورها توی این بخش غرفه‌های بزرگ و جالبی داشتن، حتی کشورهای یکم کوچولوتر که ممکنه تا حالا هیچی از ادبیاتشون نخونده باشیم.
به جز این غرفه‌ها یه سری استند کوچیک‌تر هم بود که کنار اسامی کشورها اسم نشر و اسم یک نفر رو هم نوشته بودن. با یکم جستجو متوجه شدم مربوط به یه برنامه‌ایه که نمایشگاه در جهت شبکه‌سازی بین کشورها راه انداخته و در اون نمایندگان جوان نشرهای خارجی میتونستن ثبت نام کنن و حضور داشته باشن. از ایران اسم نشر چشمه و خانم مریم هاشمیان رو اینجا دیدم و خوشحالم شدم، اما متاسفانه در اون زمان اونجا نبودن. نمونه‌ای هم از کتاب‌های نشر نبود. بخش بین‌الملل توی سالن 5 و 6 هم ادامه داشت. کشورهای انگلیسی زبان توی سالن 6 بودن. توی نشرهای انگلستان دوباره کلی کالکشن لوکس و ادایی از ادبیات کلاسیک دیدیم. حتی این نشر که کتاباش هم خیلی خوبن میگفت کتابای جین آستین رو فقط 4 یورو میده که فکر کنم برای بازارگرمی بود، چون هر کی میپرسید میگفت تمام شده. ولی بیشتر بخشای این سالن فضاهایی بودن که نشرهای بزرگ برای جلسه و گفتگو و نمایش کتاب‌هاشون در نظر گرفته بودن. خیلی‌ها تابلو زده بودن که اینجا فروش ندارن و حضورشون صرف نمایش و همکاریه. برای همین دیگه چیز زیادی برای دیدن نمونده بود. ما هم که خیلی خسته شده بودیم اومدیم بیرون. توی محوطه این فضا رو برای تست یک کتاب صوتی گذاشته بودن که جالب بود به نظرم، ولی صفش خیلی طولانی بود. رفتیم سمت غرفه‌های خوراکی چون که نمایشگاه کتاب و سیب زمینی سرخ کردش واقعا. مرسی که تا اینجا همراهم بودین. خیلی زود میبینمتون.